سلام به دوستای عزیز و گرامیم. امیدوارم هر کجا هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت باشید. دوستان عزیزان امروز اومدیم مجدداً به یکی از پیاده روی های خوبمون توی شهر زیبای ارومیه بدیم به اتفاق یه پیاده روی خوبی رو توی این شهر و یکی از خیابان‌های پرتردد این شهر یعنی خیابون امام داشته باشیم. ارومیه یکی از شهرهای بسیار بزرگ و مهم استان آذربایجان غربیه. این شهر یکی از زیباترین و شاخصترین ابرشهرهای کشورمانه. نام ارومیه بدون شک با دریاچه معروفش گره خورده و این پیوند حداقل در ذهن من و شما بسیار قویه. خیابون امام یکی از پرترددترین خیابون‌های این شهره که از طرفی به میدان ایالت این شهر یعنی همون میدان شهرداری ارومیه میشه و از طرف دیگه به میدان مرکزی شهر ارومیه میرسه و تا اونجا امتداد داره. دوستان عزیز، اگه میخواین در مورد اطلاعاتی در مورد شهر ارومیه داشته باشین، من یه پست دیگه براتون تهیه کردم که تو چنلمون هست و یه پستی هم در مورد بازارچه سنتی شهر ارومیه براتون گذاشتم که این رو در بالای صفحه براتون میذارم. اگه خواستید میتونید به اون فیلم ها هم ویدیو هم برید نگاه بکنید. امیدوارم که ازشون لذت ببرید. اگه از ویدیوی ما در مورد شهر زیبای ارومیه خوشتون اومد، ممنون میشیم که از ما حمایت بکنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. کامنت های زیباتون رو برای ما ارسال بکنید. نظراتتون رو، پیشنهاداتون رو برای ما بفرستید. از شما ممنون میشیم که ما رو همراهی بکنید. امیدوارم از ویدیوی شهر ارومیه خوشتون اومده باشه. به امید ویدیوهای زیباتر و جذابتر برای شما عزیزان.
Nada, mas já